ای بلبل به سر چشمت به چی کار آمدی یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمده یا تشنه شدی یا به شکار آمدی یا مولا دلم تنگ آمده شیشه دلم یا شما خود الله به سیکو کچق در با خود احترام میگیری دشمل زرد این ترمز چای سیاه دشمل توروشه واقعیت تر مادر تو گیل خیلی ماه دستم بده نه مام دست بده پاکه شتین گیل لگ دو جانجار خیریت تکی جوره نام خدا نام خدا نام خدا بسپندار خوب جمع میکنین گیله جمع دیگه بار سال و 12 وظیفی ممینه واقعیت تو جمع میکنی واقعیت جمع میکنی پیاله نیم اتل بشی تا پیاله خلاص رو بریزم تو نه مام چای گیل لگ جو پیار تو کجایه کی؟ پیار تو پیار من پیار من اونه منجا گفت جونجا کلک داره پیالک بر به پیار تو کام کار دارم گیله کی کار؟ گفتم برم پیش پیار تو اگه باشه از این گسپندای که بده بریم اینا؟ میشه به خاطر گیله اگه به تو بگم تو که اختیار نون خوردن خوب راه نداری اون معلومه نه بفهمیدی حال گپ ازی بزن که از اینا کدوم اگه از تونه کدوم اگه انانه تونه کدوم اگه از بابا تو اون زنگوله دار از منه او که زنگوله داره و گردن جنینگ نمی کنه او از منه برا او کل پاک هست او انانه منه این کل که مثل تونه تا پیناکی مونه داره اون ما بزوی میگین گسپند کله تو خیلی مودری او از بابا منه حالا اگه همون گسپند یکم از دادی من یکم از دلشینی همون گسپند که از تونه اگر امور به من بدی چکار میشه گیله به کی؟ به من ما اینا ما حق خلندی میکنه مر تعالی ولی یک بشه تا آخر زمستان آی چی تو تو باشم با تو بگم فایده نداره دیگه شیشتن خوب نیم ما برم پیش پیار تو چره کار دارم دیگه بازو ما اول با تو بگم تو که اختیار نون خوردن خونده در اگه پیار تو با تو بگم نون نخور تو سلام میکنی نون بخوری همین ترمز چای را من نظرم به دوزی آوردی اگه تو گیر کنه پوست تو خاکا گوش کن شما اون دشمال بخونه خدا ری اینا را کجا آوردی نه داده همین تا که من میفهمم روز یکی بیشتر نمیخورم برات با تمام خونه و با سات شما من نمیدش لماش اینا رو بابا زیر توخا قایم میکنه روز یک دشمل بیشتر نمیخورم همونا رو ببر کنانه تام شاید طلاق نخوره کی بیچاره از اینو مدام نه به سال با 12 ما تو بس میخوره من میگم بعد دیدم اون بابا اونجا گای کنجی جمع میکنه کنجی میرم من پیش میرم بدو شما بله بیا میو کفتن بالا که بده بالا شما کمتر بسته کنم کمتر دکه خوبه زنده باشین. دنی لو شما خیلی سلامتی. بخیری. درستی. جان تو جوره. شکر زنده باشین. چیکار پوه؟ گریری شکر. چقدر علف داره اینو. اموک زر علف داره چه کنه خورم خیلی داره. یعنی اینو تو درو کردین جگر مر بکن لولو نرولا. خیلی خور خیلی علف داره. کوکو. اینو خورم خیلی داره.
چه خبرو؟ قرار قراری البته شما متن خودی مامان نوروز کار میکنی دیگه. حالا نورولا من خودی مامان نوروز کار میکنم. روز چند میده به تو؟ همین پهله گفته به 60 روپیه به تو میدم بیا خودم کمک. 60 روپیه؟ بله. با این مامان نوروز هم سکشتر راه میره. کم تستر راه مامان نوروز. ریاست بیشتر مامان نوروز خیلیات بخیری. دانش شما دوره. خوبی. کیار هستین؟ شکر زنده. سلامت باشین. چی علافی دیش مامان نوروزی پال زمین شما با ویلا. سوینه شد زنده. مامان نوروز خیرش وقت شما رو هم نمیگیرن شما هم کار میکنن بیا مادام گفتم از این گوسفندا خو اگر یکی برای ما بدیم خیلی خوب میشه. گوسفندا؟ آه. گپینیه. باور کنم این مادر کجید به ما گفت که کاری بکن دیگه چند سال میشه تو گوسفند لندی نستوندی بخونه. لاقل به یک رقمی برو یک گوسفند بستونک بیار که اینجا ما امسال میگو یک گوسفند بکشین گفتم خوبه. دیگه بیا مادام پیش شما گفتم اگر یک گوسفند برای ما بدیم خیلی خوب میشه. مون تو مگاره به ما صبر کن. چی رقم صبر کن؟ یک 2 ماه مگاره به ما پولی رو صبر کن. 2 ماه؟ ها دیگه. برو کوکو برای کار فرو گوسفند ندار که 2 ماه به قرض بدم. کوکو برو برای کار فرو. مامان نوروز ما پول شما رو نمیخورم تا 2 ماه به ما صبر کنی من پول شما رو تیار کرده. کوکو جو تو یک مرغ مرده توار نمیکن پیار خوب بدم بگم میفهمی یا نه؟ ما به قرض نمیدم گوسفند خودم. اجای 5 تا گوسفند اونم به کار خود منه کوکو. شما مال با من نگفتیم که گپ نیه اون بیا خوبگی. ما گفتم بعد مال پولار میدی کوکو ما به فکرم. گفتم گپ نیه. یعنی دونی چند قیمت از اینو؟ نه دونه 14000 15000 هر کناس قیمت داره کوکو. حالا با ما صبر نمیکنه تو 2 ماه. نه کوکو جو. اونا به درد خود نمیخوره. من به نسیه نمیدم. حتی هم یک روزم بوتا نمیدم کوکو. چرا مامان نوروز مر چه کار شده؟ پولا مر بده کوکو. خو مال فعلا ندارم. و نداری نخو. یعنی رو مربر نمیداریم. نه. همسایه داریم و شما چی دیوار داریم و شما چی؟ نه پیار خوب بدم برو. برو پیار برو. برو سر من. اگه جان کن. مامان نوروز چرا گوسفندی ندادیم به لالا نورولا؟ میگم تو میگی گوسفند چرا ندادی ببین. به گوسفند بزن میدم پوله از کی میستونم. هر چی نگی مامان نوروز همسایه شمونه. اگه به تو همسایه بگم ننه من همسایه منه. یعنی شما به ننه خان گوسفند نمیدیم به قرض؟ من مثلا نگفتم کاکا خوبه گردم. باش درست هر رقم میفهم. بریم جان بریم. لازم فوز بکن کجا هست. روز مون نباشین. کار میکنیم سنید یادم بخیر سلامتی. چی گپای کندیشار بکنده؟ دیگه چیکار کنم بکنم. خوبه دیگه خوار میکنیم اینجا. خوب جای هم داره مامان نوروز. چیکار کنیم؟ چی گپای؟ قراری. مامان نوروز. جو. من بیام آدم پیش شما. بس. گفتم سه کنون رو مرور میداریم یا نه؟ اشته. یک گوسفند مایم که لندی کنیم اگه امسال نصیب باشه. گفتم سه کنیم یک گوسفند با ما میدیم پولم ندارم. گوسفند می؟ بله ها. اون پیش گیلک تمیز میشه بستیم و 5 هر کدوم ایفاده سر تو لالا. خب خیر بینیم مامان نوروزنان یک حساب دیگه هم هسته. قیمتا اینا چنده؟ اینا دونه چند گوسفند داره؟ قیمتا از اینا لالا 15000 هم هسته 14000 هم هست. هر کدوم میبرده بخوبه. راست میگی. خب پولای یک دوسم ماه میمونه مامان نوروز. لالا جو من به تو گفتم من میگم خدا کن 1 سال بمونه. دیگه چی میگی رمضان جون هر کدوم میبرده بخوب. خدا باد مامان. اما بعض انسان پیش اعتبار داره بعض انسان اعتبار نداره و بالخصوص نورولا. چی رقم مامان نوروز؟ همین نورولا همین 10 دقیقه جلوتر بیامده گفته من گوسفند لنده بده که من 2 ماه بعد پولا تور میدم. من گفتم حتی لنگ کش خورم تو به نسیه نمیدم.
همیته گفتیم همیته گفتم ها دیگه فرق میکنه باید راست میگین خدا سر تن 5 تا میبری ببر اگه 2 تا میبری یکی میبری هر کدوم میبری بردا خدا باد خیر بینیم ما دیگه چی میگی باشه من میرم پیش گیلا هر کدوم که خوش کدوم هر کدوم خوش کده بردا ببر طرف میده خیر بینیم تشکر خدا خدمت دیگه خیر باشه خدا طریق کلو به سر وای وای خبرار ببر به مادر خو نه تو مفندی خودی کلی کل خو چیه؟ دیلی دیونه کو پیاتو چرا؟ ما یعنی به پیش ما تارتوقا امیت بیتباریم ها تو نانی تو پیارتونه تو پیار کلی کلتونی پیار کلی کلتونه پیار کلی کلتونه که چرا ما میرم که گوسفندار ببردم پیش پیار ما این بار که مزدود یعنی رمضون خیلی رو خواهد ما بالاتر ششته به پیش بیار تو که برای عجو اعتبار میبینی گوسفنداری ما اعتبار نمیبینی گوسفند چی؟ گوسفند گویبینی پلوری لندی؟ آه. خود تو پیار که بیامد پیش من خو گفتک ما گوسفند بده گفتک با تو چی بگم تو اختیار نون خوردن خود نداری. من گفتم نه برو پیش بابا من نداده بده گوسفند نه داده گفته تو به پیش به این ما گوسفند بودم با تو با پولای رکی بستنم برو کاکا برک کار خو بابا رمضون بداده چون به پیش رمضون چی هم بگید که بیده رمضون هم صدای سب کرده صدا شب کنه که چکار شه که غیبت پیار من بکرده میگفته به نورالله ندادم اعتبار ندیدم خب ما چی میفهم تو بگو گی نگاله می پیار تو کجاه سر کنجتا همین دلیری چیه رمضون هم همسایه شمانه نورالله هم همسایه شمانه چرا به رمضون اعتبار میبینیم بگیم به پیار ما اعتبار نمیبینیم نمیگی چی فرق داره برار جون کجی جان دلیر همی گفت تو چیه بگو کجی جان سکو بلارم گوش بالا خاکا بالا نچی تا جا خواسته بگو گوش کن چوکو کامل به گپ نمیگذاره کجی جان برار من به گپ با من کسی موس میگی نمیزنه بفهمیدی؟ با خونه کسون غیر از این که ننم یک سر من نفری کنه پیار من بگه به سینیم چک چک زنی خون چک چک زنی برار ما با بسته می 5 تا چهری یک چهری از منه که او هم گفتم ننه شسخی خود به خود لندی میکنم خود به تباخیر میخورم یا گوسپندی میخوری که دادام هم اگه بیای به میمونی با جیشو خالی پیار من اگه بیای به میمونی بزو نمیده بفهمیدی تو برو خودی پیار من جمع که غیرت داری برو پیار من سر خب بالا که زمین که دل من یخ کنه پیار تو بگو جای گفتی سر کنجتا سه یه گل ای تنه کنجتا ما سرقی خواهی را میره چی فرق داره ای تا برو بیتر تره نزدیتره به هر کاری گوسفندم من پیش بیار من با چاش خود طلب نکنی که شامد هم هست میرم من بوشا خودی چه ورزشتگی لباس بده بیا چی بخورم فس دیشب گردانم من نانیم نفستنگی خرگوشی کشت خرگوشی کشت کشت شما مزاری به جا خیلی برید بله یا شما عمر خود مرغ مرده خورده بخوره که خب سرشه بخوره میگم برادر حال دیوارداری نمونده همسایه‌داری نمونده باور کن عباس تو چه کار میکنی مونده نباشی اونجا بخیره خیریت بخیری شکر دم جان تو جوره همیت یک وقتی نشده که امرو همسایه‌داری نمونده رفاقت نمونده غمداری نمونده چی بابا همسایه‌داری نمونده نورالله سکو عباس 10 سال 8 سال میشه که ما گوسفند ندارم به خونه خود مادر کجی مادر می گفت اگه امسال یک کاری بکنی یک گوسفنده که به ما بستو لاقل ما از این مردم چی کمی داریم اگر به قطع میشه به هر طریقی میشه یک گوسفندی بستو که ما بکشیم آخه 10 سال 12 سال میشه که تو گوسفند نخریدی گفتم خوبه بدر شدم بیام آدم براتون پیش ماما نوروز دیوار ما همسایه ما از خود ما بزو گفتم همینجا گوسفند داریم یک گوسفنده که برای ما به قرض بده برای چند روز برای چند ماه که ما کار کردم بس پولاتو جمع میکنم میدم وردش با ما گفت برو کاکا برات کار خو ما گوسفند ندارم که به هر کس بدم خب چرا به خاطر ازی که به قرض عباسو مردم هم میتونن فلان یک که به خاطر سختی که به خاطر می قرض سکو عباس باور کن ما دیگه گپی ندارم خب من تیر شدم رمضان عجله می به پیش من تیر شد ما گفت کجا میری گفتم من برم گوسفند واسونو از کی میبریم سینی گفتم اون نوروز گفت به پیش از اون نرو که به تو آدم گوسفند نمیده گفتم چرا نمیده گفت اگه تو از این گوسفند استوندی شرط بیاک لگری پی ما براتون به پیشی به ما گوسفند نداد رمضان برات به خو گوسفند از استونده مر به می زور میده که من همسایتون دیوارتون تو
تو رو مرور ندیشی رو از رو ندیشی بر رمضان چی گفته؟ گفته ما بزرگ کل اصلا گفته ما بزرگ به قرض نمیدم. ما چه کار شده به تای منطقه؟ ما از کی قرض کردم طالب پول مرتگر ندادم؟ ران اولاسه کنیم برای رمضان گوسفند باید شما بدیدیم چه شاخو زنمون نفر دروغ بگه. بابا جان از چی دروغ میگه؟ رمضان صدای ثبت کرده. تو چرا طرفداری مامان نوروز میکنی؟ صدای ثبت کرده؟ ها که نورالله کلاورداریه. نه گفته ما بزرگ کل اصلا به قرض نمیدم. تو هر چی می یکی می دو تا می پنج تا می هر چی می بیا بابا. چرا ما چی بات کردم به تعمیدی بزونو؟ خیر لالا شما با دل نگیریم این نفرها هم هستن خیره باشه. عباس جان نگو خیره که آدم می کلمه گپ بشید ما در گرفتم آتش به تاثیر کلمه ریخته. تو است نمیگی خیره برار خور بگردم. حالا در نگیری چیکار میشه؟ یله کنی رادیو. ما یله میکنم. من نم خور کم میارم به پیش از رمضان یک دیگه. مرام نورالله میگم به تعدید چین پاک کنم که بگار خود بگن نوش جان. شما به دل خو گرفتی من 13 تا بوزه. وردن اول بوی. آفرین به تو خدا پیار تو بیامرزه. تو آن بچه نادانی که از خیلی خودتر تو میگی برات هر چی گوسفند می بیا به خوب ببره. آره ببریم همین 13 تا پول از ما رو مادر من پولای رم نده اصلا یک سال دو سال بعد. دیگه چی بگم من؟ مامان نوروز ما امروز مگر خود مامان نوروز معلوم کنی بیت نمیشه ایت برابر نمو. دیگه شما اگه خود مامان نوروز معلوم کنید جنجال با پا میشه. من که شما بگفتم. نوروز گوسفند نه. گوسفند بغاز میده فکر نکنم برای رمضان هم باید بشه بغاز.